آنه ماری شیمل اسلام پژوه، خاورشناس و مولوی شناس سرشناس آلمانی بود. او در آوریل 1922 در شهر ارفورت آلمان به دنیا آمد و در محیطی مملو از ادبیات و شعر پرورش یافت. به زمانی که 17 سال داشت، تحصیلات خود را در رشته های زبان و ادبیات عرب و علوم اسلامی دانشگاه برلین آغاز نمود و بنا به توصیه استاد خود به مطالعه و تحقیق در دیوان مولانا روی آورد. وی در سن 19 سالگی موفق به اخذ درجه دکترا از دانشگاه برلین شد. شیمل دکترای دوم خود را در سال 1951 در حوزه تاریخ ادیان و با رساله پیرامون عشق عرفانی در اسلام دریافت نمود. شیمل از کودکی به عرفان و تصوف علاقه داشت و اقبال لاهوری و مولوی دو شخصیت بسیار محبوب و تاثیرگذار بر او بودند. او کوشید با آثارش فضایی مناسب برای داد و ستد اندیشه میان فرهیختگان شرق و غرب ایجاد کند. زبان تصاویر مولانا جلال الدین محمد رومی کتابی است که شیمل با آن در 40 و چند سال پیش کار پژوهش درباره آثار مولانا را آغاز کرد. کتاب فیهمافی به زبان آلمانی یکی از روشن‌ترین و زیباترین ترجمه‌هایی است که تا کنون از متون کلاسیک فارسی منتشر شده است. شیمل در دفتر خاطرات خود می‌نویسد که خانه پدری او سرشار از شعر و شاعری بود. باور شیمل جهان شعر جهان آشتی است. وی در کتاب خاطرات خود خاطره ای را بازگو می کند که یادآور دورانی تلخ در تاریخ روابط میان شرق و غرب است و نشان می دهند که جهان شعر به راستی جهان آشتی فرهنگ ها و دوستی ملت هاست. او می گوید یکی از با ارزشترین خاطرات من در دوران تدریس در دانشگاه هاروارد تشکیل کلاس هایی بود درباره شخصیت و شعر مولانا که در آن دانشجوی به نام جان هم شرکت داشت. جان بعد به استخدام وزارت امور خارجه درآمد و در شمار کسانی بود که در سال 1980 میلادی در ایران به گروگان گرفته شدند. سالها بعد در سال 1992 زمانی که من آخرین کلاس‌های درس خود در هاروارد را به پایان می‌بردم و طبعاً آثار و افکار مولانا هم در آن سهم بسزایی داشت، اتفاقاً دانشجوی قدیمی من جان نیز حضور داشت. او از من اجازه خواست تا نکته هایی را به سخنان من بیفزاید. جان برای دانشجویان تعریف کرد که چگونه در دوران اسارت در ایران که گاه شعرهای مولانا و اقبال را به زبان فارسی از بر می‌خوانده است و نگهبانان به این خاطر با وی به گونه های دیگر رفتار می کردن. وقتی نگهبانان دیدند که او بهترین جنبه های فرهنگ آنان را می شناسد و به آن عشق می ورزد، او را نه به چشم دشمن که به دیده دوست نگریستند. او همواره این شعر مولانا را ورد زبان داشته و اون را به زبان آلمانی ترجمه کرده است. دو چشم گشته شنیدم که سوی جان نگریم، چرا به جان نگریم چون به جان جان رفتیم؟ گل از خزان بگریزد، عجب چه شوخ گلی که پیش باد خزانی خزان خزان رفتی.
ز آسمان تو چو باران به بام عالم خاک. به هر طرف بدویدیم به ناودان رفتیم. خموش باش، مکش رنج گفتگوی، بخوست که در پناه چنان یار مهربان رفتی. و نهایتاً این که شیمل باور داشت آثار جلال الدین می تواند ما را به سرچشمه های حقیقت هدایت نماید. در واقع این اصول معنوی و انسانی است که باعث عبور از دشواری ها می شود. او همچنین 50 سال با افکار مولانا زندگی کرد. در تنگناهای زندگی با شعر مولانا با سختی ها مبارزه کرده و سروده های مولانا همیشه در سختی ها آرام بخش او بوده است. هر لحظه که تسلیمم در کارگاه تقدیر، آرام تر از آهوم بی‌باک تر از شیرم. هر لحظه که می کوشم در کار کنم تدبیر، رنج از پی رنج آید زنجیر پی زنجیر. یادش گرامی و روانش در جهانهای مینوی در آرامش ابدی.